اگر دوست داری یارت را، گلستان کن بهارت را. برای شادی قلبش به رونق آر همه روزگارت را. اگر خواهی شود خوشحال و آید پیش تو دایم، به سویش مهر پاشان کن، نشانش ده ضمیر زرنگارت را. برای جذب زیبایش هزار کار گلفشان کن، برای انتظار وی صبوری کن، به او بنما وقارت را. اگر آمد به نزدیکت نگاهش را نوازش کن، ببر وی را به گلشنها بساز شاداب نگارت را. برای شادی یارت خودت را گنج جوشان کن، در آرامش ببر جانش که تا بیند به چشم خود وفای آشکارت را. اگر خود را بسازی غنچه زیبا بسی دلشاد می گردد. اگر خود را بسازی غنچه زیبا بسی دلشاد می گردد. برو در عمق امواج هنر و برملا کن نقش کارت را. برو در عمق امواج هنر و برملا کن نقش کارت را. از آن راهی که الهام می رود سوی گلستانهای مهرافزون، برای یار پرارزش هزاران احترام بنما نشان ده. برای یار با ارزش هزاران احترام بنما نشان ده گلزارت را. عروس شهر قصه ها آمد به شهر عشق ما. قصه های شیرین دارد تاج سر گل دخترا. قصه اولش وفاست، دور از همه جور و جفاست. قصه دومش ببین که مهرورز و پربهاست. از قصه سوم شنو گلغنچه صداقت است. راستکار و صاف و بیغش و سر تا قدم لیاقت است. گذشت و از خودگذری قصه چهارمش بود. رفتار و گفتار چون پری با همه مردمش بود. با قصه پنجم خود جانها نوازش می کند. با همه دور و بران شاهانه سازش می کند. در قصه های ششمی گنج سخاوت دیدمش. در قصه هفتمینش پیک عدالت دیدمش. سر تا قدم زیبا بود عروس شهر قصه ها. مهمان الهام شده و دلخوشی های شهر ما. از شراب عشق تو در اوج رویا رفتم. از خوشیایی که تو دادی به من در بام دنیا رفتم. عشق زیبای تو من را برد اندر گلعذار و سرزمین بیغمی. عشق زیبای تو من را برد اندر گلعذار و سرزمین بیغمی. با صدای دلکشت در گوش دل دایم میان عیش زیبا رفتم. غنچه های عشق تو در پیکرم صدها گلستان کرده است. با اداهای شیرینت پرهوس در قله های کهکشان ها رفتم. باورت شاید نیاید
باورت شاید نیاید که برای لحظه خوشحالیت شب را شبستان می کنم. با جمال دلکش و اندام خوش سیمای تو اندر دل نور قشنگ و رنگ زیبا رفتم. از تمام حرف و گفتار و قد رعنای تو همواره لذت میبرم. با همان عیش و طرب که از تو دارم سوی گلشنهای فردا رفتم. هرچی گویم وصف زیبایی تو یک قطره از دریا بود. چون ضمیر پاک و قلب پاک بازت خوانده ام با تو بسی بالای بالا رفتم. کوکب الهام پس از دیدار تو بهر تمام کائنات باغهای پرگل میبرد. چون که با زیبایی های داخل قلب زرفشانت به سوی طرح زیبا رفتم.